سلام. یه راه حل آنی واسه پس زدن خمیازه واسه کسایی که نمیخوان خمیازه بکشن، حالا تو هر شرایطی. یکی تو نماز خوندن نمیخواد خمیازه بکشه، یکی در حین درس خوندن. یه روش کاربردی، یعنی خودم امتحانش کردم. دندوناتو به همدیگه فشار بده اون موقعی که احساس میکنی خمیازه میخواد بیاد. دندونا رو به همدیگه فشار بده، بذار این مایچه های فک صفر بشن.